رسیده عطر حضور تو از شمیم شقایق، شهادت است نصیب حضور حضرت عاشق. به داد خویش رسانم قدم چو رنجه بداری، نصیحت لب شیرین به سمع و دیده عاشق. برای بذل قدومت ذبیح سازمت این جان، اگرچه هیچ نباشد به ذبح پای تو لایق. طریقتی است معین به وصل عالم عرفان، که از خیال رسد وصل جان به علم حقایق. اگر شود که خیال مرا حضور رسانی، سطور قرن نگارم به قدر عرف دقایق. ولی اگر ندهی کام دل به سطر نیاید، به قرنها سخنی قدر یک دقیقه فایق. گشوده روی تو تا معجزات تازه به چشمم، من آیه های نگاهت برم به مردم صادق. به صدق مردم چشمم میان حصر حضورت، به صد بلا برسد چاره از طبابت حاذق. بلا خیال گشاید چو گیرم از تو دوایم، قدم گذارمت آهسته از هزار طرایق. سخن ز لیلی و مجنون، سخن ز خسرو و شیرین، سخن ز قصه عذرا و دوستداری وامق به هیچ نیز نیرزد اگر حضور نیابد جمال و رفعت ارزنده ات به خاطر شایق. خیال جان من از طلعت تو دیده گشاید، وگر نه بی تو چه کار آید عاشقانه ضایق. مرا شمیم تو شاید ز ضیق صدر رهاند، وگرنه نیست به سر شرح شاعرانه ناطق. به رخصتی که دهد عطر جان به دیده نگاهت، کمال فیض رسد تا رسد مشیت فاتق. برای حسن نظر از تو عالمین فروشم، گشوده حسن توام در نظر عنایت خالق. مرا شهید نظر ساز، ساز جان بنوازم، که تا شود دل و جانم به روی ماه تو لایق. مکدر است خیال از حضور غیر نگاهت، چو طالبم تو ندزدی ز من دو دیده صادق.